چطوری؟ خوبی؟ من این مدل خیلی آسون شیک و بدون آسیب به مو پیدا کردم که خیلی خوبم جواب میده و من میتونم انجامش بدن. گفتم که با شما هم به اشتراک بذارم. به شما چی میخواین؟ چیزی مثل بند حوله مدلی، یه دونه گیره مو و 2 تا دونه کش. میتونیم اسپری کردن. خب ما میایم این بند حوله رو به صورت مساوی بین دو طرف سرمون تقسیم میکنیم. موهامون هم که آوردیم دو طرف دیگه. حالا اگه میخواین فرق وسط بگیریم که خب اینجوری مثلا موهاتون رو از وسط نصف کنید، اگر که نه اینجوری مثلا من فرق کش میخواید بگیرید این مدلی. بعد این گیره مو بگیرید بذارین اینجا که اینو نگه یا میدیم عقب موهام داریم جلو. من موهام رو 2 تیکه میکنم و این کار میکنم. اینو میاریم میپیچونیم دوباره این بندمون. خب بعد که این پیچیدن اینا هم از اینجا میام بهش اضافه میکنم. اینا رو جدا میپیچم که فردام قشنگ باشه. این از این بر. بعد با یه دونه کش موهامو میبندم. بعد من اینو اینجوری هم میکنم چون که گفتم که موهام خیلی نرم و اگه این کار نکنم مثلا این در میاد. مثلا تا همین باز موهامو 2 دسته میکنم که راحت‌تر این سمت هم چون که دوست دارم موهام اینجوری لیلا فروهری بشه. اینو کشونه کردم نظر میگیرم و از این کشونه میکنی یه پیچ میدی به داخل، یه پیچ دیگه میدی. بعد حالا همراه این دسته یکم جا پیچیدیم اینا رو هم وارد داستان میکنیم، با هم میگیریم. از این به بعد همه رو با یه دسته با هم میپیچیم. توی مامان تامچهی میبندیم. من گله گوشی اجزا شدم. خب دیگه همین این رو زنی بمونه. میخواییم صبح اینو باز میکنیم موهامون خوشگل میشه. سلام تا بخیر. من بیدار شدم دیگه. الان اومدم که اینو باز کنم ببینم که چجوری میشه. امیدوارم که آبمون رو نبره، به خاطر اینکه اگه که فیر نشه یا مثل همیشه فیر نشه و قشنگ نشه چی میشه؟ زمان رو باید میرم و من دوباره یه بار دیگه باید ویدیو ببینم. خب به اینکه خیلی داغ قهوه تا برفن میکنم خواه نشه اینو باز میکنم. اینا بیاریم سر جاشون. همین میزم موهای من اینجوریه وقتی اینه خیلی بد میخوابم. یعنی من یخ میزنم تو خواب. خب کش اول رو خب میبینید که فر شد. فرش هم خیلی خوشگله. من ماشون میکنم خودتون متوجه. اون شونه نارنجی من کو اسم میگم که پیلوه یه دوری همینجوری با دست اینجا حالت پیش. این رو هم پس چکار کنیم. اینجوری میکنیم. برو بابا اونی که اونجوری میخورن هلوه. تادا. مثلا این جلو رو فقط من باید بدن رفتم بالا این قسمت رو یه دونه سشوار بکشم که مرتب تر وایسته. خوشگل. یه موی قشنگ دونه اصلی. خب دیدین که این روش چقدر خوب جواب داد. خیلی ساده است، خیلی سریعه. فقط تنها چیزی که ممکنه اینه که اگه موهاتون رو سفت بپیچین به اون چیزه، به اون مثلا بندتون، ممکنه که موهاتون کشیده بشه مثلا کندش. وگرنه من تا حالا آسیب خاصی ازش ندیدم و خیلی هم دوستش دارم. خیلی خوشگله فرش. خب دیگه من برم به کارم برسم دیگه. فعلا